دنیای اندیشه بشر از گردنهای تکامل می‌گذرد. در پس یکی از گردنها دشتی قرار دارد سیاه، دشتی که علفهای هرز تنها اندیشه های روییده در آن هستند. سده 4 پس از میلاد، آغاز دورانی تاریک. سده های میانه، آنجا که اندیشه بشر اسیر بندهای سکون و ایستایی می‌گردد. دنیایی که اسکولاستیسم سلطان مستبد بر اندیشه انسان است. تکامل چگونه راه خود را از میان این دشت سیاه گشوده به پیش می رود؟ تبیین جهان، قسمت 6. طیف روش‌های انحرافی. 1. راسیونالیسم یا عقل‌گرایی محض و شیوه‌های صرفاً قیاسی. راسیونالیسم یا عقل‌گرایی محض و شیوه‌های برخورد صرفاً قیاسی. اجازه بدین از اینجا شروع بکنیم که آیا تعقل، جمع‌بندی، به کار انداختن قدرت فکر و استدلال مگه چیز زیانبار و بدی هست؟ نه. مگه ما بهش احتیاج نداریم؟ چرا احتیاج داریم؟ معلومه که انسان بدون تعقل و تدبر اصلا انسان نیست. ولی مسئله این است که آیا استدلال و تعقل ما نبایستی پایه‌های تجربی داشته باشه؟ پایه‌های علمی داشته باشه؟ اگر تعقل و جمع‌بندی و بعد تبیین‌های ما مبنای عینی نداشته باشه، روی یک پایه درستی استوار نباشه، معلومه که ما در عالم تعقل مجرد از واقعیت توی ذهنیات خودمون غوطه‌ور خواهیم شد و خلاصه با جهان واقع قطع رابطه خواهیم کرد. هر کسی میاد پیش خودش یه حسابایی میکنه، یه تفسیری تبیین میکنه، یکی رو محکوم میکنه، یکی رو خوب میکنه، یکی رو بد میکنه و طبعا خودش هم انحصاراً روی کرسی حق و عدل و درستی خواهد نشاند. وقتی که این پایه های منظور بحث ما بریده بشه، خب هر کسی ادعای خواهد کرد. یکی میگه خدایی نیست، یکی میگه هست، یکی میگه عقل من اینطور میگه، اون میگه عقل من به این قد نمیگه. وقتی ما صحبت از عقلیگری یا عقلانیگری محض میکنیم، یعنی همین، یعنی بها ندادن یا کم بها دادن به نقش عینیات
محسوسات، تجربه، عمل و خلاصه عین، چیز خارج از ذهن. یعنی نقش عقل و منطق رو مطلق کردن که انگار نیازی به تجربه و علم عینیت ها، واقعیت ها نداره. توی این تمایل وقتی دوچار عقلانیگری فقط توی تعقل خودمون میخوایم به چیزها برسیم کسی هست، معمولاً و در اغلب اوقات شکل استدلالش هم بیشتر قیاسی، قیاس صوری و طبیعتاً سطحی. مثال بزنم، اگر ما منهای عالم واقع میگیم که هر چرخی چرخاننده ای دارد، یک قیاس، یک نحوه استدلال، پس چرخ فلک هم گرداننده ای دارد، یعنی چرخ فلک رو گرداننده ای میگردونه خود. این یک قیاس صوری و سطحی است. یعنی چون هر قیاس کردیم چرخ فلک رو، چرخ عالم و جهان رو هم به چرخ بازی و اون گرداننده داره، پس اینم گرداننده داره. اینجا می‌بینیم دست طرف مقابل ما هم بازه، اونم خواهد گفت که خب هر گردی که گردونی، چرخ فلک به معنای جهان هم با چرخ فلک بچه ها، اسباب بازی بچه ها که قابل مقایسه نیست. ملاحظه میکنیم که بر این مبنا، یعنی توی این شیوه و این شکل صرف از استدلال، برای اثبات و رسیدن به اصطلاح اون حقیقت با طرح قضایای کلی که اینجا نمیخوایم وارد جزئیات منطقیش بشیم، میگن صغرا کبرا، کبرا صغرا و اینها، بر اساس خلاصه قیاس‌های صوری یک نتیجه هایی به دست میاد و از اونجا که تکیه روی مقولات عقلی صرف هست یا تکیه صرفاً روی مقولات عقلی، بحث وقتی اینطوری شروع شد یک سری بگو مگوها، بحث‌ها و جدل‌های کلامی است دیگه، با کلمات داریم با هم بحث می‌کنیم. منظور اینه که پیوند کلمه با واقعیت دیگه بریده شد و بنابراین میکشه، منجر میشه به ایدئالیسم، به پندارگرایی و به تفکر، یعنی فراموش کردن این که تو توهم که ما نمیخوایم دنبال واقعیت بریم، چیزایی که دنبالش میگردیم فقط به خیال خودمون که نیست، باید خارج از خیال ما وجود داشته باشه. به عنوان مثال میشه از یکی از قدیمترین فلاسفه یونان به نام برمانیدس و شاگرد مشهورش زنون یاد بکنیم. اینها معتقد بودند که محسوسات، اون چیزایی که حس میکنیم و میبینیم، اصلاً منبع خطا هستن، هیچ محلی از اعتبار ندارن و اصلاً نبایستی به اونها اعتماد کرد، باید دلشون کرد بریم فکر کنیم. ببین اگر این شیوه رو ما بخوایم تو اون تجزیه تحلیلی که در مورد تیرانداز و تیراندازی کردیم پیش بگیریم، خب به جایی نمیرسیم. هر نتیجه‌ای که بگیریم نتیجه تو ذهن خود. برمانیدس، فیلسوف و پزشک یونانی
از سال 540 تا 450 پیش از میلاد میزیست. برمانیدس نخستین پزشکی است که تجربه را خطا دانسته قیاس را شیوه کار خود قرار داده است. زنون یکی دیگر از فیلسوفان یونان باستان است. او وابسته به رواقیان از مکتب‌های فلسفی زمان خود بود. زنون نیز در باورهای عقلی خود غرق بود، تا آنجا که باور داشت محسوسات، یعنی آنچه را می‌بینیم یا حس می‌کنیم، خطا هستند، اعتباری ندارند و نباید به آنها اعتماد کرد. برمانیدس ظاهراً نخستین حکیمی است که برای کشف حقیقت ادراکات حسی و ظاهری را کنار گذاشته و مجرد تعقل، فقط تعقل را کافی دانسته است، بی آنکه آن را مبنی بر تجربیات و مشاهدات نماید. او در استدلال عقلی هم شیوه احتجاج لفظی و جدل را پسندیده است. این شیوه را زنون شاگرد او به کمال رسانیده و احتجاجات جدلی او معروف است. وقتی احتجاج باشه، بگو مگو باشه، هی حجت آوردن و حجت رد کردن، دلیل آوردن و دلیل رد کردن باشه، ببین به کجا میره. از جمله برای اثبات اینکه حرکت حقیقت ندارد. اینکه ما فکر میکنیم این داره حرکت میکنه، این غلطه. اصلا نباید به این دیدن فلان بهایی داد. به خلاف عقل است. عقل حکم میکنه که این حرکت نمیکنه، حالا بکنه، حق با عقل. اگر بخواهیم از یک نقطه به نقطه دیگر جابجا شویم، هرگاه میان آن دو نقطه خطی فرضی در نظر بگیریم، باید آن نیمه را پیمود. حال اگر میانه آن نیمه را هم نصف کنیم، باید آن نیمه را هم پیمود. حال اگر نصف نیمه دو نقطه راه را باز نصف کنیم، باید این نیمه را هم پیمود. به این ترتیب میتوان میانه آن دو نقطه را بی نهایت نصف کرد و نقاطی بیشمار به وجود آورد. حال برای رسیدن از این نقطه به نقطه دیگر باید از تمامی این نقاط گذشت. برای گذر از بی نهایت نقطه نیز بی نهایت زمان لازم است، پس هیچگاه نمیتوان از این نقطه به نقطه دیگر رسید. آخیلس پهلوان یک نبرد افسانه‌ای است. نبرد تراوا. آخیلس در دوران خود چابکترین فرد یونان بود، اما فیلسوفان عقلگرا بر این باور بودند که هرگاه آخیلس در پی لاک پشتی بدود، هیچگاه به آن نخواهد رسید. آن فیلسوفان برای باور خود استدلال می‌کردند آخیلس هرچقدر سریع و چابک باشد، وقتی در پی لاک پشت بدود، هر میزان که جلو برود، لاک پشت هم مسافتی را پیموده و آخیلس باید آن مسافت را هم طی کند. در آن زمان باز لاک پشت مسافتی دیگر را پیموده، پس باز آخیلس باید آن مسافت را هم طی کند. این روند تا بی نهایت ادامه خواهد یافت. پس آخیلس هیچگاه به لاک پشت نخواهد رسید. پس عقلاً هیچ وقت ما نباید به این برسیم. در حالی که میرسیم و ردم میشیم. از نظر فیزیکی اینا هم روشنه، برای که اون با معادله درجه 1 داره حرکت میکنه، ما معادله درجه 2 شتاب ما اون رو میگیره. اما
آنچه در ظاهر دیده می شود خلاف این است و چون این کیفیت به حکم عقل ضروری است، اما ما که می بینیم که این دونده دوید و لاک پشت هم پشتر گذاشت، این هم هست. پس ناچار باید بگوییم آنچه در ظاهر دیده می شود حقیقت ندارد و حرکت باطل است. نباید بگیم که حرف ما غلطه از دید ایشون تو این روش، بایستی بگیم که حرکت نکرده، ما فکر میکنیم، خیال میکنیم. پس این احساسات ما، چیزایی که میبینیم، اینها محل اعتباری نداره. و نیز میگوید هرگاه تیری از کمان پرتاب کنیم بر حسب ظاهر روان میشود اما در واقع ساکن است. حالا تیر رو از کمان پرتاب کرد، زیرا در هر لحظه که آن را در نظر بگیریم قسمتی از فضا یا مکان را اشغال کرد. در یک لحظه خیلی کم توی قسمتی از فضا مثل که این وایستاده، مثلا فرض کنید 1 میلیونیوم ثانیه مثلا اینجا وایستاده دیگه، بعد رفته، بعد و شاغل بودن در مکان هم سکون است. خب اون 1 میلیونم لحظه اینجا وایستاد، بعد اینجا شاغل بود، پس نشسته بود، پس ساکن بود. پس اون چیزی که ما فکر میکنیم حرکته، خلاص حرکت نیست و در آن نمیتوان تیر را غیر شاغل مکان فرض کرد. پس هیچگاه نمیتوان آن را در حرکت دانست. اگه کسی بخواد اینطوری توی عقل فرو بره یا به اصطلاح عقل، طبیعتاً حتی یک حرکت ساده مکانیکی رو هم رد خواهد کرد. بعد از برمانیدس چنان که دیدیم افلاطون اومد با اعلام این که این عالمی که ما میبینیم اینا حقیقت نداره، اینها سایه‌اند. به عالم محسوس، به عالم واقع بی‌اعتنایی کرد و گفت اینها سایه‌اند. افلاطون دومین فیلسوف کلاسیک یونان و شاگرد سقراط بود. در سال 399 پیش از میلاد اشراف حاکم سقراط را به مرگ محکوم کردند. سقراط جام شوکران را سر کشید و درگذشت. افلاطون شاهد مرگ استاد بود. پس از سقراط افلاطون مدرسه‌ای بنیان گذاشت و به یاد پهلوان افسانه یونان آکادموس نام مدرسه را آکادمیا گذاشت. نام آکادمی از همان زمان تا به امروز باقی مانده است. در این مدرسه بود که افلاطون به این باور رسید که جهان ما جهان سایه هاست. افلاطون می گفت تمامی جهان مادی روان است، پس با گذشت زمان فرسوده می شود. اما قالب‌ها یا صورت‌هایی هستند که جاودانه و تغییر ناپذیر می باشند. شاید اینجا این پرسش پیش بیاید که این قالب چه ربطی به جهان دارد؟ افلاطون یک ربط جالب در این زمینه را خلق کرد. اگر از افلاطون می‌پرسیدند چرا اسب‌ها کمابیش یک شکل هستند، او بر این باور بود که یک اسب جاودان وجود دارد که همه اسب‌ها از روی آن ساخته می‌شوند. یک قالب اسب. برای درخت کاج هم یک درخت کاج جاودان و برای انسان هم یک انسان جاودان و برای هر پدیده دیگر نیز یک قالب جاودان وجود دارد. ولی همه این قالب‌ها در یک جهان دیگر قرار دارند، جهانی که افلاطون به آن عالم مثل می گفت. هنوز هم نظریه مثل افلاطون معروف است. افلاطون نتیجه گرفت ما این توانایی را نداریم که از پدیده هایی که پیوسته در حال تغییر هستند شناخت حقیقی پیدا کنیم، چرا که تا بخواهیم از آنها فهمی پیدا کنیم تغییر کردند. به باور افلاطون شناخت حقیقت تنها از روی نمودهای جاودان در عالم مثل امکان پذیر است. آن نمودها را هم که ما نمی‌بینیم، فقط می‌توانیم با عقلمان به آنها فکر کنیم. پس این تنها عقل است که می‌تواند
به حقایق پی ببرد. افلاطون باور داشت روح پیش از به وجود آمدن جسم در عالم مثل وجود دارد. بعد که وارد بدن شد عالم مثل را از یاد میبرد، اما هر از گاهی تراشه‌ای از خاطرات عالم مثل را به یاد خواهد آورد. در حقیقت افلاطون جهان ما را جهان سایه ها می دانست، سایه هایی که مربوط به پدیده های جاودان در عالم مثل هستند. مردم هم به زندگی در میان سایه ها عادت کردند. خدا هم اینطوری اثبات میشد. ما عقل داریم، ما عقل جزئی هستیم. پس عقل کل شنیدیم؟ با بی‌اعتنایی و بی‌اعتبار کردن واقعیات موجود اگر ما بخواهیم خدا رو اثبات بکنیم، رسون که دیگه خلاصه پایه‌ای نداره، بنیادی نداره. استدلال دیگری بود در یونان باستان مطابقش خدا رو اثبات میکردن، میگفتن که هر جنبنده جنباننده ای داره. خیلی هر چیزی که میجنبه جنبشی هست، یکی میجنبونش. خیلی همطور میریم به عقب. از فرض کنیم که بچه میرسیم به والدینش الی آخر و سرانجام چون دور تسلسل هم باطل هست، نمیشه تا بی نهایت رفت، به یک جایی میرسیم یکی نشسته میجنبونه ولی خودش نمیجنبه، به اصطلاح محرک اول یا جنباننده ناجنبیده است. این کسیست که جنباننده هست ولی خودش نمیجنبه. اینم میبینیم که بعد وقتی روشن میشه که حرکت مثلا میتونه جنبش در اون جوش باشه، در یک تفکری که ما فکر کنیم از خارج یک شی همیشه میجنبوننش، فقط جنبیدن و حرکت به وسیله یک شی خارج از ما صورت میگیره. وقتی این باطل بشه که نه، از درون هم میشه جنبید، این استدلال هستن، این دستگاه استدلال به هم میرسه. همجا خوب اشاره بکنم در حال که میدیم این شکل عقلگرایی اصلا تو اسلام و تو قرآن نیست. میدونیم همه که تفکرات حکمایی که به نام اسلام کار کردن چه تأثیرات سوئی پذیرفته در گذشته از تفکر یونانی، از فرهنگ هلنی. با گسترش اسلام و سکونت یافتن مسلمانان در بلاد مختلف و بازماندن از پیشرفت و ابلاغ رسالتی که به عهده آنان بود، اندیشه ها و فلسفه های ایرانی و کلدانی و هندی و چینی در اذهان آنان راه یافت. از اوایل دولت عباسیان انواع کتب علمی و فلسفی یونان و روم به عربی ترجمه شد و افکار آماده مسلمانان را به بحث و تحقیق در این مطالب تازه مشغول ساخت. علاوه بر اختلاف سابقه داری که درباره امامت و زعامت بود، اختلافاتی درباره صفات مبدأ، چگونگی معاد، نبوت، وحی، جبر و تفویض، قدم و حدوث قرآن و فقه در گرفت، تا آنجا که مذاهب مختلف پدید آمد و علم کلام تدوین یافت. هر فرقه و پیروان هر مذهبی برای اثبات نظر خود و محکوم کردن مخالف به قرآن تمسک جست و آیات را مطابق رأی خود تفسیر و تأویل نمود. روز 28 صفر سال 11 هجری
حضرت محمد صلی الله علیه و آله چشم از جهان فرو بست. پس از آن دنیای اسلام دچار تلاطم شد. ایدئولوژی ناب توحیدی که ارمغان پیامبر بود به تدریج به انحراف کشیده شد. انحرافی که خود را در آمیخته شدن ایدئولوژی اسلام با فرهنگ و فلسفه هلنیسم یا یونانیگری بارز کرد. خلفای اموی و عباسی ستم و چپاول را بنا گذاشتند، اما این بار با نام اسلام. برای توجیه ستم و چپاول خود در گام اول باید از نظر تئوریک زیرا به عدالت خدا را میزد. برای رسیدن به این منظور آنها وانمود می‌کردند که همانطور که خدا فعال ما یشاء است، خلیفه هم که جانشین خدا بر زمین است باید فعال ما یشاء باشد، یعنی هر چه خواست بکند و در برابر هیچ کس هم پاسخگو نباشد. هر کار خلیفه کرد همان عدل است. این گونه اشراف و طبقه حاکم نیاز داشتند برای سرکوب و استثمار جامعه ایدئولوژی اسلام را از ماهیت ضد استثماریش تهی کنند، آن هم به صورت تئوریک. بدین منظور خلفای عباسی تلاش کردند فرهنگ هلنیسم و به ویژه دیدگاه ارسطویی را وارد دیدگاه اسلام کنند. در این میان امامان شیعه انقلابی حافظ دیدگاه پایه‌ای و ناب اسلام بودند. از این رو از نظر سیاسی یکی از شگردهای خلفای جبار و قاسم عباسی این بود که در مقابل فرهنگ ناب امامان شیعه فرهنگ وارداتی هلنیسم و یونانی را ترویج دهند. آنها به ویژه افکار ارسطویی را وارد جهان اسلام کردند. با این دیدگاه خلفای حاکم برداشت سوری از خدا که در دیدگاه ارسطو بود را به اسلام نسبت دادند. دیدگاهی که میگوید چون هر چرخی چرخاننده‌ای دارد، پس این جهان هم چرخاننده‌ای به نام خدا دارد. افکاری سطحی، بی‌پایه و گمراه کننده که بر پایه استدلال قیاسی بنا شده است. به این شکل آموزه‌های اسلام در سده‌های میانه با افکار هلنیسم پیوند خورد. اما آیا قرآن برای اثبات تکامل و هدفداری آن از این قیاس‌های سوری استفاده کرده و می‌کند؟ آیا در خود قرآن این شکل عقلانیگری های محض رو داشتیم و داریم؟ آیا اونطور که قیاس کردیم هر چرخ چرخاننده‌ای دارد، از این قیاس های سوری قرآن استفاده کرده و میکنه؟ مثلا برای اثبات خدا، برای هدفداری تکامل؟ نه. کافیست فقط به یک عبارت از حضرت صادق اشاره بکنم در مورد این شکل قیاس های سوری، سطحی، بی‌پایه و گمراه کننده. امام صادق گفتند که ان اصحاب القیاس طلب العلم بالقیاس فلم یزدادوا من الحق الا بعدا ان دین الله لا یصاب بالقیاس. همانا اصحاب قیاس، این شکل مقایسه ها، علم رو از طریق قیاس طلب می کنند، ولی هرگز لن از حق چیزی به اونها نمیرسه الا بعدا، مگر دور شدن. ان دین الله لا یصاب بالقیاس.
دین خدا هرگز درست نمیشه و به دست نمیاد با این گونه قیاس ها. تحت چنین آموزش هایی بود نظیر امام صادق که بعدها در تاریخ کشورهای مسلمان اون شور و شوق اولیه سازگار کردن اسلام با فلسفه یونان فرو نشست و بعد هم تدریجاً مخالفت ها آغاز شد. مثلا شیخ اشراق منطق یونانی رد کرد. ابوبکر رازی به شکل اول قیاس ارسطو خورده گرفت و شاید به همین دلیل ها باشه که بعدها ما میبینیم که در همین اواخر اقبال نتیجه گیری میکرد که اصلا ظهور اسلام ظهور عقل استقرایی است. یعنی اسلام با خودش به دلیل تمام کشفیات و نتایج علمی که بعداً میبینیم که جای صحبتش اینجا نیست، عقل استقرایی رو آورد نه تعقل قیاسی رو. یعنی کلی بافی و از کل به جز رسیدن و اینها رو در اون جایی که سوری، در اون بخشی که سوری و سطحی بود کنار گذاشت و از واقعیات شروع کرد. حالا اینکه باز هم میبینیم در قرون وسطا فلاسفه اسکولاستیک چه ها که نمی کردن. با آغاز سده 4 میلادی کلیسا سلطه خود را در اروپا مستحکم کرد. دورانی که بشریت گام بر نردبان قیرگون قرون وسطا گذاشت. کلیسا برخلاف آموزه‌های حضرت مسیح علیه السلام تفکری خشک و منجمد را حاکم کرد. اسکولاستیسم. این طرز تفکر که بنیانگذار آن ارسطو بود، روند به وجود آمدن پدیده ها را خلق الساعه می‌پنداشت. یعنی هر پدیده و هر موجود زنده نه در یک فرایند تکاملی بلکه به یک باره خلق گردیده است. حتی زمین، ستارگان و البته تمامی هستی. اسکولاستیسم جهان را ایستا می‌دید. این اندیشه حرکت پدیده ها را ناشی از ضربه‌ای خارجی می‌دانست و جایی برای حرکت درون جوش باقی نمی‌گذاشت. بنابراین به باور اسکولاستیک ها هر پدیده در حال حرکت نیرویش را از ضربه پدیده قبل از خود می‌گیرد. اگر این روند را رو به عقب پی بگیریم، در نهایت به پدیده‌ای می‌رسیم که خودش حرکت ندارد، اما ضربه نخستین را به چرخ جهان وارد کرده است. اسکولاستیسم آن پدیده را خدا می‌نامید. اسکولاستیک‌ها به آزادی اندیشه باور نداشتند. آنها هر گونه تفکر خارج از چارچوب باور خود را کفر می‌دانستند. اسکولاستیسم 12 تا 13 سده در تمامی سده‌های میانه تفکر حاکم بر جهان بود. مطابق فلاسفه اسکولاستیک برای رسیدن به علم اصولاً باید از طریق منطق قیاسی، همون که دیدیم امام صادق در موردش چی گفت، و از پیش‌فرض‌های شهودی یه چیزایی رو همینطوری قائل بشیم با کشف شهود شروع کنیم. خب معلومه اینجا عقل به نفع ایمان‌های پیش ساخته کنار میره. هنوز اگر شما بحث کرده باشین مسئله تسلیس رو سرانجام میگن خب اینو باید ایمان آورد. حتی تا قرن 12 هم سنت آنسلم از شاگردان سنت مادکن باز اون جمله مشهور رو تکرار میکرد که من برای به دست آوردن ایمان در جستجوی فهم نیستم، بلکه ایمان را دارم تا به وسیله ایمان بتوانم بفهمم. جمله مشهور خود سنت توما این بود که ایمان بیاور تا بفهم. در اسلام درست عکس اینه. گفته بود شیخ مفید که بفهم تا ایمان بیاور، همطوری که نمیشه.
در قرون جدید هم باز با ادامه این نوع عقل گرایی ها، نظایر تفکرات خردگرایانه که تجربه اصلا و محسوسات رو اعتباری قائل نیست برخورد میکنیم از جنبه های البته. به عنوان مثال در قرن 17 اون دو تا فیلسوف مشهور دکارت و اسپینوزا. به قول دکارت ما یک مفاهیمی ما قبل تجربه، یک مفاهیم پیش ساخته توی ذهنمون داریم اصلا طور فطری، مثل اصول اولیه ریاضیات، اصول اولیه فلسفه که به اصطلاح ذاتی مغز هستند، یا به قول اسپینوزا که اساساً بایستی با نتیجه گیری های قیاسی به اثبات مسائل پرداخت. ادامه یا نوعی یا رگه‌ای از همون شکل عقلانی گری های که خب ما در دنبال تبیین جهان که هستیم سراغ این شیوه ها نخواهیم رفت، تو ذهن خودمون همینطوری ببافیم، به درد نخواهد خورد.